با نام خدای بخشنده مهربان سلام. من حکیمی هستم از فرانسه. خوش آمدید به برنامه نوبتی ما. خدا کنه در هر گوشه دنیا باشید. پیش از همه صحت و سلامت و دور از تشویش‌های روزگار و هموطنان عزیزم که در داخل توشان هستند خوش و خندان لبخند بر لب داشته باشند. عزیزانی که تازه با کانال ما آشنا شدید لطفاً کانال ما را سابسکرایب کنید و با کانال ما ابونه شوید و زنگوله دائمی را برای همیشگی روشن بسازید تا که بیننده برنامه‌های آینده ما نیز گردید. موضوع برنامه امروزه ما سفر کردیم به یکی از خردترین دولت‌های اروپا اندورا که در هممرزی با اسپانیا و فرانسه می باشد. دولت اندورا یک کنیاز خرد مستقل است که در پرینه بین فرانسه و اسپانیا جایگیر شده است. این یک منطقه مشهوری به باج است و این چنین با آسایشگاه لیجرانی خود سیاحان زیادی را به خود جلب کرده است. مساحت دولت اندورا 468 کیلومتر کوادراتی می باشد یا متر مربع و پایتختش اندورا لاویلا و نفوذش و جمعیتش به 83,000 نفر می رسد. مردم اندورا با زبان کاتالانی صحبت می کنند. این زبان رسمی دولت اندورا می باشد. طبق کانستیتوسیون کشور زبان رسمی کاتالانی می باشد، اما وظیفه ها و منطقه‌ای هست که زبان های رسمیشان اسپانی و فرانسوی می باشند. به همین خاطر تحصیلات ابتدایی در کشور با سه نمود با سه زبان تقسیم کرده شده است: زبان‌های کاتالانی، زبان اسپانی و زبان فرانسوی. این راه یا شاهراهی که شما می‌بینید در تصویرهای خود راه از طرف فرانسه به طرف اندورا میباشد که به زودی انشاءالله ما میرسیم. اگر به تاریخ نظر کنیم اندورا سال 1278 میلادی به وجود آمده است. در پایتخت اندورا شهر اندورا لاویلا بسیار بوتیک ها، مغازه های زرگری و مرکز سودا موجودند. اکثریت آنها در خیابان میری خیل متمرکز شدند. اینچنین در پایتخت یک محله کهنه موجود است که در آن کلیسای رومانسکی سانتا کلاما با برج زنگ مدور ساخته شده است. چنانچه دوستان گفتیم پایتخت اندورا شهر اندورا لاویلا می باشد که در 1029 متری بلندتر از سطح بحر در منطقه پرینه جایگیر شده است. این بلندترین پایتخت کوهی اروپا می باشد. در ریلف اندورا کوههای بلند سنگلاخ که با وادی‌های تنگ جدا شدند بسیار کله‌های یخی پیدا شده است. در تریتوری اندورا کان‌های معدن آهن و سور موجودند. اقلیم اندورا معتدل بوده، زمستان سردی سربرف و تابستان خشک سلخین می باشد. حرارت میانه در اندورا پلوس 9 درجه می باشد. 6 آبک طبیعی از طرف دولت محافظت کرده می شود. خاک و نباتات در جاهایی که سرپوش هستند رستنی، درختان دوب، بوک، کشتن، صنوبر و ارچه برتری دارند. در کوهها باشد مغزارهای کوهی. اندورا به 7 شهر تقسیم شده است. از همه شهر کلانترین چنانچه گفتیم پایتخت این شهر می باشد اندورا لاویلا. اهالی اندورا به 83,000 نفر می رسد. اهالی پایتخت باشد به 25,000. اصلا در اندورا 35,000 خود اندورایی ها، 20,000 اسپانی ها، 4,000 فرانسوز ها، 11,000 پرتغال ها و غیره دیگر مردم زندگی می کنند. دین اساسی کشور اندورا این کاتولیکی می باشد. تا سال 2019 میلادی طبق حساب سازمان ملل متحد در اندورا 45,102 مهاجر زندگی می کردند که به 58.5% اهالی کشور را تشکیل می دهد. اندورا یک دولت خرد اروپایی خیلی پیشرفته می باشد. بخش اساسی درآمد وجود کشور توریسم بوده، 80% آن را تشکیل می دهد. هر سال از اندورا تا 9 میلیون سیاحان و گردشگران دیدن می کنند. از 1 اپریل سال 2012 میلادی سازشنامه رسمی درباره استفاده یورو همچون پول ملی به وجود آمده است. تا آن وقت یورو غیر رسمی استفاده می شد. از 1 ینوری سال 2022 میلادی باشد معاش حداقل در یک ساعت به 7 یورو رسید و در یک ماه 1160 یورو. ترقیات خواجگی قشلاقی اندورا از آن جهت محدود می شود که تنها 2% زمین برای کشت و کار دارند. در این صنعت کمتر از 1% اهالی کشور کار می کند. کارتاشکا و تماکو
با مقدار کم جو و جوداری پرورش کرده می شود. ذخیره های معدنی آهن، سرب، آب معدنی و چوب و تخته ذخیره های گیدرونیتیکی دولت اندورا می باشد. افضلیت ها از این کارها از سبب سطح بلند استفاده مخفی بانکی اندورا پایگاهی انداز می باشد. سودای با حشمت و وسعت یافته ایستاده است. طرف های ضعیف اندورا: فرانسه و اسپانیا سیاست اقتصادی کشور را معین می کنند وابسته به مواد آذوقه و اشیاء خام وارداتی. موسم لیژرانی که از اول ماه دکبر تا نیمه اپریل سال دوام می کنند خیلی معمول هستند. دو کرات کلانترین لیژرانی، گراند والیرا و والنورد موجودند که درازی عمومی آنها قریب 200 کیلومتر را تشکیل می دهد. اندورا یک منطقه بی‌باج است که امکان می‌دهد مال‌های گوناگون را با تخفیف‌ها از 25% تا 40% ارزش مال‌های شبیه در اسپانیا و فرانسه خرید کرد. اندورا خیلی ارزانی است. درازی راه‌های اندورا به 279 کیلومتر می‌رسد که از آن 78 کیلومترش سنگفر شده است. از نگاه ترانسپورت، خدمت رسانی اتوبوس‌ها به تمام شهرها و بسیار دهه‌ها پیوست می‌شود. در اندورا راه آهن، بندرها یا فرودگاه‌ها برای فرود آمدن هواپیماها وجود ندارد، اما در چند شهرکی از این کشور یک چند چرخبان‌های تجارتی موجودند. فرودگاه‌های نزدیک در بارسلونا، تولوز، پرینیان، ریوس و ژیرونا میباشند. نزدیکترین فرودگاه آنها 160 کیلومتر میباشد. خدمت رسانی های اتوبوس ها اساساً از جانب شرکت های خصوصی اداره کرده می شوند، اما بعضی از خطهای محلی از جانب حکومت. دوستان عزیز، چند روز پیش ما سفر داشتیم به این دولت خردترین اروپا و بریم با هم تماشا کنیم. اصلا ما به خودی مرکزی شهری پایتخت اندورا نرفتیم، ما به یکی از شهرهای هم مرز با فرانسه رفتیم و بریم ببینیم با هم تماشا کنیم. دوستان ببینید منظره های اندورا است. اندورا یک کشور کوهستانی بوده، همه جاش سرسبز است، همه جاش تمیز، زیبا، آزاده و کوچه‌هاش هم خیلی خلوت. چندان ماشین یا که ترانسپورت او قدر نیست در کوچه‌هاش. اگر بریم که ببینیم چی میشه. با ما باشین دوستان عزیز. چنانچه خبر دارین امروز ما سفر داریم به یکی از دولت‌های خردکک دنیا، به اندورا. شما میفهمید که اندورا یکی از دولت‌هایی که بیخی کوچکترین است. 83,000 اهالی و نفوذ داره و در بین دو دولت جایگیر شده است، در بین دولت‌های فرانسه و اسپانیا که ما فعلا رسیدیم به یکی از ناحیه‌های مرزی اندورا. با ما باشید دوستان، نوارهای خوب و جالب و دیدنی از پیش است. ما آمدیم اینجا شاپینگ کنیم، خرید کنیم برای سر و لباس، برای خانه. چنانچه بسیار آوازه و دروازه است که ارزان است و با ما باشید بریم ببینیم که آیا آوازه حقیقت داره یا نه و در جریان برنامه میفهمیم. با عرض سلام خدمت دوستان ما امروز آمدیم به یکی از دولت‌های اروپا، یعنی دولت اندورا. این هم یکی از ناحیه‌های دوردست، ناحیه‌های مرزی اندورا می باشد. شما یک دفعه ببینید اینجا، این اندورا است. دیگه انشالله ما میریم داخل شهر ببینیم چه چیزای خوب و دیدنی باب داره. دوستان از نگفتن نماند، چیزایی که در فرانسه سودا میشن از نگاه نرخ و نوا اندورا خیلی ارزان است و هم خاطر ما آمدیم اندورا ببینیم، شاپینگ کنیم، دیگه کنیم و ببینیم چی چیزا ما یافته میتونیم. با ما باشه دوستان عزیز، دیگه زود برمیگردیم. دوستان عزیز، هنوز هم سفرهای ما در شهر اندورا، در دولت اندورا ادامه دارد. چنانچه گفتیم این هم یکی از ناحیه‌های هم‌مرز با فرانسه است. این هم شهر اصلا کوهستانی است، خیلی جاده‌های خوب بر هوا دارد و این ساختمان‌هاشو ببینید. این هم ساختمان‌های اندورا و ما میریم دیگه طرفا.
چنانچه پیشتر گفتیم ما برای شاپینگ آمدیم، برای خرید و برای خانه و برای لباس و چیزا. اینجا خیلی ارزان است، خیلی و خیلی. این طرف بیش خیلی خانه های زیبا. ای به خدای را خیلی کوهستانی از برادران. دوستان عزیز، نام این ناحیه پاغ د لکاس نام داشته است. پاغ د لکاس. ناوی را ما از چی میگن؟ از مردم همینجا پرسیدیم. پاغ د لکاس یعنی هم مرز با فرانسه است و اولین شهری که طرف اندورا میره سر میخوره همین است. از پیشت همین میبرایه همین شهر. خیلی شهری تمیز و زیبا آزاده و خیلی مغازهای خوب و بر هوا و دیدنی داره. اینا ببینید دوستان. دیگه میریم طرفی بالا. دوستان با همراه دوستان هستیم در اینجا و نصیب باشه میریم دیگه طرفای شهر دیدنی تماشا کردن. امروز خیلی هوا عجیب است، خیلی هوا آفتاب است. نه که این منطقه که کوهی است، خیلی شمال داره، شمال سرد، شمال خنک، آدم راحت میکنه. دیگه اینجا کدام مغازه است نه باز شده ها بچه. خب طرفا رو بین. اینی کارا رو میشه در تاجیکستان کرد، چون تاجیکستان خودش همه کوهستانی است. 93% تاجیکستان کوه داره. اینی کارا رو میشه که در تاجیکستان تشکیل کرد. ببین خیلی زیبا است. کوهستانی است، کوه همه جاش کوه است. دوستان عزیز، سیر و گشت ما در اندورا ادامه دارد. دوستان چنانچه می‌داره اندورا یکی از کوچکترین دولت‌های اروپا است که در بین فرانسه و اسپانیا جایگیر شده است. دیگه نکی از نگاه سیاحت و توریستی و جاهای زیبا و دیدنی خیلی پیش است. خیلی سطح توریستی و درجه بالا پیش رفته است. یعنی ببینید دوستان، در هر جا که میرای همه مغازه ها و همه هتل ها و همه چیزی که کارداری پیدا میشه. این طرف هم بینید. باید ما بریم نان بخوریم. ایوان غذاهای مسلمانی حلال اینجا هم چیز حلال است. با ما باشه دوستان، ما زود برمیگردیم. دوستان عزیز، هنوزم چه ماجرایان دارم در اندورا. چی را بینید؟ چی میگن؟ راه رسمانی میگیم کابل دراگا یا که تلفریک یا که چی میگیم کلند دراگا روسی قدیم. یک از مغازه های اندورای اروپا. بریم نگاه طرف ها. دوستانی از این چنانچه گفتیم سفری ما در اندورا ادامه دارد. شما چنانچه میدونید اندورا یکی از کشورهای کوچک یا که با حساب روسی کارلیکشو میگن، کارلیک گسودارستوا. تقریبا اهالیش 83,000 نفر است تمام اندورا و در بین دولت‌های فرانسه و دولت اسپانیا جایگیر شده است. راه به سوی بحر ندارد، در خشکی است و بسیارتر کوهی است، کوهستانی است. ببینید برادرها شهری اندورا را یا ما که گفتیم از شهرهای هممرز با فرانسه است.
دوستان عزیز سفرهای ما جریان داره در اندورا. هم دیگه کوچه های شهر، خیابون شهر و هم دیگه مغازه ها و دیگه خیابان های شهری اندورا. دوستان عزیز سروگشت ما هنوزم در شهری مرزی اندورا جریان دارد و ما میریم دیگه سمت ها، دیگه مغازه ها، دیگه چیا و این را بینید دوستان، کوهی را بینید به خدا منظره های تاجیکستان باره برابر میخوره. بگی مثل که در تاجیکستان باشم در کدام کوچه و پس کوچه های تاجیکستان. یه هم دیگه مغازه های فنک، مغازه فنک برادرها مغازه الکترونی هست از قبیل تلفن و ماشین جمعشویی و این چیزا. اینجا سوپرمارکت اینجا سوپرمارکتش ارزان ترن نسبت به دیگه جاها. خب با ما باشه دوستانی عزیز، دیگه شوی ما جریان دارن، هنوز هم در شهری اندورا هستیم. بریم دیگه این طرف ها ببینیم که در این طرف ها چی گپ است. خب در اندورا برادرات اصلا زبان خود دارن، اما بسیارتر زبان فرانسوی و زبان اسپانیایی در اینجا گفتی گپا که در بین معاشرت مردم کار میفته، یعنی که کار میه زبان اسپانیایی خاطی زبان فرانسوی و انگلیسی همچنان. زبان اندورا نمیفهم خودش چی است. دوستان ما در کوچه های چی هنوز هم گشت و گذار ما ادامه دارن. این هم یکی از دیگر کوچه های شهری مرزی اندورا که با مرزی فرانسه هم سرحد است. شما دفعه شهر بینین همه توریست ای آدمایی که در اینجا زندگی میکردگی ده توریست ها بیشارن. اینا بینین همه به خاطر توریست ها گفتی گپا که اینجا آماده کرده شده است. شهر، مغازه ها، بازار، دکان، گاستینیتسا، هتل، رستوران، همه چیز، سوپرمارکت ها، تمام چیز اینجا یافت میشه برادران. دیگه خیلی جای خوب است، جای تماشاباب است برای تماشا کردن دیگه کردن، سودا خریدن یا شاپینگ کردن جای بهترین است، همه ارزان است. دوستان این هم دیگه کوچه های شهری اندورا، چنانچه گفتیم یکی از ناحیه های مرزی اندورا است که با فرانسه هم مرز است. عزیزان اینجا رسیدیم به فرجام برنامه. این هم بود کمی معلومات درباره دولت خردترین اروپا یعنی اندورا. هر فکر و ملاحظه درخواست پیشنهادی که دارید زیر ویدیو با ما حتما کامنتری بنویسید و لایک را فراموش نسازید و با دوستان خود نیز فرستادن را فراموش نکنید. دوستان عزیز اگر ویدیو خوشتان آمده باشد حتما کانال ما را سابسکرایب کنید و به کانال ما ابونه شوید و زنگوله دائمی را برای همیشگی روشن بسازید تا که بیننده برنامه‌های آینده ما نیز گردید. دیگر شما را به خدای پاک و منان میسپارم تا برنامه‌های بعدی. خداوند یار و مددگار همه ما و شما باشد. بدرود.